با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه لنوو G5045 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاهمون باید خاموش باشه و باتریمون رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاهمون باشه، برق داخل مادربردمون وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاه رو برمیگردونیم. ابتدا باتری رو از دستگاه خارج میکنیم به این صورت. رم ما در این قسمت قرار داره که شروع میکنیم به باز کردن درب قاب کف دستگاه. خب رم این مدل دستگاه رو که داریم باز میکنیم رم DDR3 PC3L هستش که در پایین ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا درب قاب رو به صورت کشویی جدا میکنیم به این صورت و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم به این صورت. ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.